درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمعسازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع هندونه دستساز هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن هندونه دستساز یک سری وسایل اینجا گذاشتم که الان بهتون معرفی میکنم. دیگه کم کم داریم به یلدا نزدیک میشیم و شمع‌های یلدایی هم بهتون آموزش میدم. ابتدا میخوام بهتون هندونه یاد بدم. برای درست کردن این هندونه اگه تونستین از این نگاه کنید، مثل نی میمونه این وسیله. حالا این نی میتونه رنگی هم باشه، هیچ مشکلی نیست. ما فقط این فضایی رو که الان اینجا شما میبینید ما اینو فقط نیاز داریم. اینا یه وسیله های ابزار مجسمه سازی هستش. نگاه کنین، اینو به راحتی میتونین از لوازم تحریر یا اونایی که قسمتی که وسایل نوشته افزار دارن میتونین تهیه کنین. کاتر، چاقو، اینا وسایلی هستش که فقط یعنی دیگه پارافینیه، دیگه شما نمیتونین برای وسایل آشپزخونه استفاده کنین. رنگ ها هستن که رنگ های مایع، سفید، قرمز، سبز که بعد ترکیبش میکنم اینا رو. اینم که برای نصب فتیله استفاده میکنم. قیچی، فتیله، پارافین زدم و آماده اینجا گذاشتم. اینم که برای خود قالب هندونه هستش، یعنی چنین قالبی، چنین کاتری رو شما میتونید گرد بگیرید. برای درست کردن یه هندونه نصفه از این استفاده میکنیم. پارافینی که استفاده میکنیم اسپی وکس یا گرانول گل روستی. بچه ها شما کامنت گذاشتین و گفتین که میتونیم مثلا از پارافین 1% یا حالا مثلا پارافین گل استفاده کنیم. 1% که اصلا نمیشه چون اصلا انعطاف نداره. پارافین گلم گفته بودم قبلا، توضیح هم دادم. زمانی که گرم هست شما میتونید استفاده کنین، وقتی سرد بشه دیگه اون خاصیت انعطاف و کیسانی رو دیگه نداره. تنها پارافینی که فعلا موجود و خاصیت انعطاف و کیسانی زیادی داره همین اسپی وکس یا گرانول گل روسی هستش. این هم که لیوان کاغذی هستش که چون چند رنگ میخوایم درست کنیم، در واقع 3 رنگ، قرمز و سبز و سفید، و اون دونه های هندونه که مشکیه. اینم که پارافین مایع هست برای تمیز کردن صفحه سیلیکونی. ابتدا میذارم اسپی وکس رو به طریق بنماری که ذوب بشه. مقدار پارافینی که برای این شمع میتونین شما استفاده کنین چیزی در حدود 150 گرمه. من ذوبش کردم به طریق بنماری اینجا گذاشتم. یه مقدارش رو میریزم داخل لیوان کاغذی. رنگ قرمز و رنگ های مایع قبل از اینکه استفاده کنیم بچه ها حتما خوب هم بزنین. حالا میریزم داخل پارافین، خوب هم میزنم. حالا اینو روی این صفحه سیلیکونی میریزم و پهنش میکنم. یه مقدار نیاز نیست که بچه ها یک دست پهن بشه، فقط بریزین که پهن بشه روی صفحه سیلیکونی. شما این کاتر رو میتونین از لوازم قنادی یا شیرینی‌پزی میتونین بخرین این کاتر گل رو. حالا من این کاتر رو میذارم روی این تخته کارم. بعد این اسپی وکس رو که قرمزش کرده بودم از صفحه سیلیکونی جداش کردم. حالا ببینیم دارم اینو گردش میکنم. نگاه کنید چقدر نرم و انعطاف داره. به راحتی میتونین رو ورزش بدین. ببینیم به این صورت شده. حالا اینو نگاه کنین. اینو که میذارم روی سطح کارم، دور تا دور این کاترم و یا همین وسیله‌ای که الان اینجا هستش، اینو دورشو قسمت پایینشو کاور میکنم. کاملا میبندم که این نتونه فرار کنه بریزه بیرون.
خب الان داخل همون لیوان کاغذی پارافین میریزم. یعنی باید پارافینتون مقداری باشه که تا سطح این کاترتون بیاد. رنگ قرمز رو داخلش میریزم که قرمز خوش رنگ در بیاد. این باید خوب هم بخوره. حالا خوب ببینید اینو میریزم داخلش. این باید کاملا خشک بشه تا من اینو از داخلش در بیارم. منتظر میمونم تا ببنده و خشک بشه. برای این دور کاور این کاترمون شما میتونین از پارافین خمیری هم استفاده کنین، ولی چون من دیگه اسپیوکس رو چون ذوبش کرده بودم دیگه از همین استفاده کردم. بعد میتونین همین رو دوباره ذوبش کنین و یه دونه هندونه دیگه درست کنین. اگه پارافیناتون اضافه اومد، چه اسپیوکس چه پارافینای دیگه، دور نریزین. اینو داخل همین لیوان کاغذی بذارین، لیوان کاغذی تمیز بردارین داخلش بذارین یا کاور پلاستیکی روش بکشین، دفعه بعد ازش استفاده کنین. حالا با یه مقدار فشار به این قسمت سطحش از داخل قالب اینو درش میارم. حالا بعد با چاقو قسمت وسطش رو در نظر بگیریم. اینو از وسط نصفش میکنم. این در واقع 2 تا برش هندونه در میاد. خب دوستان ببینین هندونه کلا 2 لایه داره. خب خودش که قرمزه، لایه اولیش سفیده، لایه بیرونیش هم سبزه. پس من الان یه مقدار پارافین ریختم ذوب شده رو داخل لیوان کاغذی. اون تخته روی کارمو برداشتم، صفحه سیلیکونی رو خوب با پارافین مایع و دستمال کاغذی تمیز کردم. حالا رنگ سفید رو بهش اضافه میکنم و خوب هم میزنم کاملا حل بشه داخل پارافینمون. الان این سفید رو روی صفحه سیلیکونی خوب پهنش میکنم. منتظر میمونم تا خشک بشه. تا این بچه ها سرد بشه، این هندونه، این مدلی که میخوام بهتون یاد بدم در واقع مدلی هستش که نصف این هندونه حالت دندون خورده داره. ببینید این ابزاری که الان شما میبینین اینو به این صورت اول یه علامتی ببینید تو ذهنتون میتونین نصفه روی این بذارین، بعد همون قسمت رو این ابزار رو بزنین. ببینید این ابزار رو به این صورت نگه میدارین و با فشار به این قسمت روی سطح هندونه این میاد پایین و این قسمت برداشته میشه. دوباره یکی دیگه کنارش هم که شما ببینید، یکی دیگه هم به حالت نصفه به این صورت. خب اینو از سطح سیلیکون جدا میکنم و بعد برای اینکه اینو بذارم روش، روی این قسمت سطح هندونه چند تا خط میندازم با کاتر و بعد اینو روی این سفید میذارم. نگاه کنید به این صورت میذارم اینو تا این قسمتش بیاد. محکم اینو نگه میدارم که قشنگ بهش بچسبه و بعد اضافهش رو یا با چاقو یا با کاتر برمیدارم. این مقدارش اینو برمیدارم که بتونم راحت‌تر روش کار کنم. حالا تمام اضافه دور تا دورش رو سطح اینو با کاتر برمیدارم. خیلی با احتیاط این کار رو انجام بدین، کاتر به دستتون نگیره. هر جایی دیدین که سطح این سفید داره جدا میشه با دستتون بچسبونین. ببینید اسپیوکس همین خوبی رو داره، راحت میچسبه و نیاز نیست که شما حرارت بدین. این شد از سفیدش. حالا باید سبز، یه لایه سبزم روش بذارم. خب حالا لایه آخری هم سبز بچه ها، سبز کمرنگ و سبز پاررنگ، هر دوتا رو خوب هم بزنین، چون اگه فقط اینو استفاده کنین این خیلی کمرنگ در میاد.
دوتا سبزا رو با هم دیگه من میریزم که رنگ خوش رنگی در بیاد. یه مقدار این پررنگه رو میریزم، پررنگ رو یک مقدار بیشتر میریزم. یک کوچولو هم این سبز کم رنگ رو میریزم. قبل از ریختن هم حتما هم بزنیم. حالا خوب اینا هم میزنم، هم دوتا رنگا با هم قاطی بشه، هم داخل پارافین خوب حل بشه. حالا اینم رو سطح صفحه سیلیکونی خوب پهنش میکنم. منتظر میمونم تا خشک بشه. این الان از صفحه سیلیکون جدا میکنم. اندازه‌شو میگیرم. برای اینکه بچه‌ها ببینین ممکنه براتون سوال پیش بیاد که یه مقدار ممکنه که نچسبه، میتونیم با ترش حرارتی بهش بدین. من اینو با ترش گرما بهش دادم. بچه‌ها اگه ترش ندارین میتونین از سشوار استفاده کنین. حالا ببینین ابتداشو، این دوتا بغلشو بگیرین، ابتداشو به این بچسبونین، همینجوری نگه دارین، به این قسمت ببندین تا این بهش بچسبه. به همین صورت نگه دارین، فشار بدین بهش که کاملا بهش بچسبه، بعد بتونین که اونو اضافه‌اشو با کاتر ببرین. یه مقدار اضافه‌شو میگیرم من. اول این قسمتاشو قشنگ فشار میدم که بچسبه، بعد اضافه‌هاشو با کاتر میگیرم. اینو خیلی با احتیاط این کار انجام بدین. یه مقدار فشار بدین میچسبه، نگران نباشید. حالا این قسمتشو ببینید. حالا یه طرف از این هندونه رو شما میتونید انتخاب کنین و براش دونه‌های هندونه بذارین. برای دونه گذاشتن هم میتونین اسپری وکس رو که ذوب شده داشتین یه مقدار رنگ مشکی بهش اضافه کنین و پهن کنین رو سطح سیلیکونیتون. منتظر بمونین تا این خشک بشه. هم میتونین بچه‌ها اگه اسپری وکس یا پارافین خمیری از قبل درست کردین، مثلا برای گل آفتابگردان دستساز، برای قسمت وسط پرچمش درست کردین که گذاشتین، بقیه‌اش دور نریزین، نگه دارین. هم میتونین نگاه کنین خاصیت انعطاف دارین. همین اسپری وکسی که از قبل درست کرده بودم گذاشته بودم، یه مقدارش رو میتونین بردارین و خیلی کوچولو، خیلی کم، ببین شاید به اندازه یه دونه عدس باشه، خیلی کوچولو برمی‌دارین، به این صورت گردش میکنین، یه کوچولو پهن میکنین. میتونین حالت اشک ریزم در بیارین. بعد اونو روی سطح هندونتون به این صورت بچسبونین. خب ببینین بچه‌ها، اینو من اول فیلم بهتون نشون داده بودم، نگاه کنین. این حالت گرده، من یه ذره فشار دادم که حالت بیضی شکل در بیاد. اینا که خوش شدن از صفحه سیلیکون جداش کردم. حالا ببینین به این اینجوری به این صورت قالب میزنم. بعد میتونین خیلی راحت از رو سطحش اینو جدا کنین. این سطح هندونه رو یکی از این دوتا قسمت رو برمیدارین، قشنگ روش رو سطحش رو یه مقدار ترش میگیرین که گرما بهش بخوره. وقتی که گرما خورد، حالا میتونین این دونه های هندونه رو با دستتون آروم فشار بدین و رو سطح هندونه خوب بچسبونین. اول ردیف اول رو بزنین، فشار بدین مقدار به اون سطحش بچسبه.
خب بچه‌ها وقتی که من دونه ها رو زدم یه فشار کوچولو بهش میارم که این دونه ها کاملا روی اون سطح هندونه بشینه و میچسبه. ببینین چسبیده، اصلا جدا هم نمیشه. حالا باید فتیله بهش بزنن. یا از این وسیله میتونین استفاده کنین و اینو حرارت بدین، یا میتونین از سوزن استفاده کنین. یه مقدار بهش گرما میدین، یا با فندک یا با ترک. این قسمت وسط رو در نظر میگیرم. ببینین فتیله هم میذارم تا اینجا. اگه قسمت پایینش زیاد باشه میزنم، یه فشار میدم. اون قسمت بالاش هم اضافهش رو میزنم. حالا این قسمت پوست سبز هندونه رو قلم رو برداریم. یه مقدار رنگ اکریلیک حلالش آبه، چون خودش یه مقدار غلظت داره. یه مقدار کمی بزنیم به آب و بعد رنگ اکریلیک رو همین صفحه سیلیکونی یه مقدار بریزیم که از اون حالت غلیظ بودنش بیاد بیرون. ببینین به آب میزنه و این قسمتش رو بهش رگه رگه میدیم. اگه احساس کردین که مثلا یه مقدار رنگش غلیظه، دوباره قلمتون رو بزنین به آب، بزنین به رنگ سبزتون. دوستان عزیز همیشه همراهم، آموزش امروز هندونه دستساز هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.